در روایات متعددی که از سفیانی و حوادث مربوط به او سخن به میان آمده، در مقام اشاره به این شخصیت بیشتر از 2 واژه سفیانی منسوب به ابو سفیان استفاده شده است. واژه دوم بدون تردید نام حقیقی شخص مورد نظر ما نیست، بلکه به نسب او اشاره دارد. از سوی دیگر در برخی از روایات از امام معصوم درباره نام سفیانی سوال شده است که نشان می‌دهد سفیانی نام او نیست، بلکه در لسان روایات به این نام مشهور شده است. آیا عثمان اسم حقیقی سفیانی است؟ درباره نام سفیانی در روایات اسامی مختلف به دست ما رسیده است. امام علی علیه السلام در این باره فرمودند: فرزند زن جگرخوار از سرزمین خشک قیام می‌کند، نامش عثمان و فرزند عنبسه است و از فرزندان ابو سفیان میباشد. لیکن برخی از محققین و کارشناسان مهدویت اشاره به نام عثمان برای سفیانی را کنایه و رمزهای از ویژگی‌های حقیقی وی می‌دانند و معتقدند عثمان نام حقیقی سفیانی نیست، بلکه تاکید به لفظ عثمان را اشاره و کنایه می‌دانند که سفیانی نیز حاوی برخی از ویژگی‌های خلیفه سوم خواهد بود. عثمان در صدر اسلام منتسب به خلیفه سوم میباشد. وی از نژاد بنی امیه و دارای ویژگی‌ها و صفات خاصی همچون جمع کردن اموال بود و نفوذ و حمایت اقوام مادری از عثمان نسبت به برادران و اقوام پدری وی بیشتر بوده است. قومگرایی و مقدم داشتن بنی امیه بر همگان، دنیاگرایی و تجمل پرستی از شاخصه‌های اصلی عثمان در تاریخ اسلام بود است. حال اگر چنین باشد و منظور از عثمان نام حقیقی سفیانی نباشد، بلکه اشاره به برخی از صفات و ویژگی‌های خاص باشد، میتوان نتیجه گرفت که سفیانی شخصی است از نژاد بنی امیه که به عنوان حاکم سوم منطقه شام که قبل از ظهور بر سوریه مسلط خواهد شد و به اقوام مادری خیش بیشتر تاکید و اعتماد دارد. و شاهد بر این امر در احادیث به صراحت قید شده است که نام سفیانی مهم نیست، بلکه عملکرد وی باید معیار تشخیص قرار گیرد. عبدالله ابن ابی منصور گوید: از امام صادق علیه السلام پرسیدم که نام سفیانی چیست؟ حضرت فرمودند: با نام او چه کار داری؟ وقتی او مناطق پنجگانه شام شامل دمشق، حمص، فلسطین، اردن و قنسنین را تصرف کرد، منتظر فرج باشید. تکرار کلیدواژه بنی کلب در احادیث سفیانی در منطقه شام و سوریه نشان از این دارد که از طرف ساکنین مناطق بنی کلب در جنوب سوریه حمایت خواهد شد، چرا که نژاد سفیانی از طرف مادر به بنی کلب میرسد، زیرا معاویه با زنی از نژاد بنی کلب وصلت کرد که حاصل این ازدواج تولد یزید ابن معاویه بود و طبق احادیث سفیانی نیز از نسل یزید ابن معاویه میباشد. حتی چنین پنداشتند از این جهت که به نژاد کلب میرسد به سفیانی لقب گرفته است و از این جهت که حاکم سوم منطقه شام خواهد بود به عثمان نام گرفته است. از مجموع آنچه ذکر شد به احتمال قوی میتوان گفت سفیانی سومین و آخرین حاکم سوریه از خاندان کلب در منطقه شام و سوریه در سال ظهور خواهد بود. شاهد بر این مدعا احادیث فراوانی از منابع شیعه و اهل سنت نیز بر حمایت بنی کلب از سفیانی به عنوان آخرین حاکم سوریه در سال ظهور تاکید ویژه داشتند. محل خروج سفیانی نیز از مناطق تحت نفوذ و زندگی خاندان بنی کلب خواهد بود. مضاف بر این که به نسب سفیانی از طریق مادر و حمایت خاندان مادری وی هنگام خروج بسیار تاکید شده است. امام علی علیه السلام در نامه‌ای به معاویه به نقش خاندان بنی کلب در حمایت از سفیانی تاکید کرده است. نقش بنی کلب به عنوان خویشاوندان مادری سفیانی در منطقه شام در استمرار حکومت سفیانی بر منطقه شام و سوریه نیز بسیار تاثیرگذار خواهد بود و نیز طبق روایتی در منابع اهل سنت در ماه رمضان 30,000 نفر از قبیله بنی کلب با سفیانی در دمشق بیعت می‌کنند، همچنان که فرمانده لشکر سفیانی در سوریه از نژاد بنی کلب خواهد بود. بنابراین سفیانی از طرف مادر به نژاد بنی کلب منتسب میباشد و از نسل ابو سفیان و از این رو به سفیانی لقب گرفته است. لازم به ذکر است سفیانی آخرین حاکم سوریه قبل از ظهور امام زمان هنگام وقوع اختلاف و جنگ داخلی در منطقه شام و سوریه بین حاکم سوریه و مخالفین وی حضور ندارد، بلکه در بلاد روم میباشد و از دنیای غرب و با حمایت رومی ها وارد معادلات منطقه شام و واقعیات میدانی سوریه خواهد شد. مانند این روایت سفیانی در حالی که رهبری قومی را بر عهده دارد مانند شخص نصرانی و صلیب به گردن از بلاد روم میآید. و اما بنی کلب به عنوان حامیان آخرین حاکم سوریه در عصر ظهور چه کسانی هستند و در کدام مناطق زندگی می‌کنند؟ بنی کلب قبیله‌ای بودند که در عصر معاویه نصرانی بوده و بعدها ظاهراً به یکی از فرق اسلامی گرویدند. معاویه با زنی از این نژاد بنی کلب وصلت کرد که حاصل این ازدواج تولد یزید ابن معاویه بود.
بنی کلب قرنها بعد به فرقه دروزی گرویدند و از آنجا که مطابق روایات سفیانی از نسل یزید ابن معاویه می باشد، به صورت تلویحی بنی کلب یا دروزی ها داعیان سفیانی هستند، چرا که نسل مادری سفیانی از نژاد بنی کلب است. نقش گروه‌های داخلی در بروز شورش‌های داخلی سوریه و تحریک سفیانی قابل توجه و تأمل است. از روایات چنین برمی‌آید در پشت پرده هوادار و مزدور زمامداران غرب و یهود است. سفیانی در ماه رجب شورش کرده و به مبارزات نظامی و سیاسی و جنگ‌های خیش جامعه عمل می‌پوشاند و محدوده نفوذ خیش را گسترش می‌دهد و در این زمان دیگران هم به او پیوسته و بسیاری از مردم و قبایل غیر دینی به دنبال او راه می‌افتند. قبیله بنی کلب که همان قبایل دروز می‌باشند در آینده او را همراهی کرده و نقش مهمی در وقایع آخرالزمان و زمان نزدیک به ظهور بازی می‌کنند. مطابق روایات آنان گروهی از اشرار آخرالزمان هستند که سفیانی را در نبرد با حضرت قائم یاری می‌دهند. عمده طوایف دروزی در منطقه رمله، بیابان غربی اردن، جنوب غربی سوریه و بخش‌هایی از مناطق غربی سوریه مثل لاذقیه و نیز بخش‌هایی از لبنان سکنا گزیدند. در واقع هسته اصلی این طایفه در مناطق مرزی ما بین 4 کشور اردن، سوریه، لبنان و فلسطین اشغالی میباشد. گفته شده افرادی که امروزه با نام دروزی ها شناخته می شوند همان کسانی هستند که در روایات از آنها به عنوان بنی کلب یاد شده است. در هر حال به جز تعداد اندکی از آنها مابقی در شرارت های آخرالزمان نقش کلیدی دارند. عجیب این که در حال حاضر نیز رد پای دروزی ها در بسیاری از فتنه های منطقه خاورمیانه ملاحظه می گردد. تحرکات سیاسی و نظامی آنان در حال حاضر به سمتی پیش می رود که در صورت خروج سفیانی و آغاز حرکت ضد شیعی توسط او همراهی و بیعت دروزی ها با او دور از انتظار نیست. نکته عجیب تر این که محل زندگی دروزی ها یعنی جنوب سوریه و منطقه درعا محل خروج سفیانی است که این مسئله نیز انطباق بنی کلب بر دروزی ها و احتمال بروز فتنه از سوی آنها را دوچندان می نماید. بسیاری از دروزی ها در لبنان، سوریه، اردن و به خصوص اسرائیل مناصب مهم نظامی دارند و بسیاری از آنها به مقام فرماندهی ارشد رسیدند. بنابراین بعید نیست که در صورت خروج سفیانی از منطقه شام فرماندهان نظامی آنها به لشکر سفیانی پیوسته و او را در جنگ علیه مخالفینش در سوریه یاری نمایند.